شیرینی نخودچی یک شیرینی نوستالژی و فوق‌العاده پرطرفدار در بین ما ایرانی‌ها. این شیرینی هم با طعم نخودچی هست، بافت فوق‌العاده ترد و بی‌نظیری داره و طوری که توی دهان به راحتی آب میشه. سلام به خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. بریم که با هم این شیرینی دو آرد فوق‌العاده عالی رو درست کنیم. یک عدد تخم مرغ به همراه 125 گرم کره به دمای محیط رسیده و 160 گرم پودر قند یا پودر شکر رو به همراه نوک قاشق چایخوری وانیل داخل ظرف میریزیم و با دور تند همزن شروع میکنیم به هم زدن. حدوداً 2-3 دقیقه با دور تند همزن باید هم بزنیم تا موادمون حالت یک دستی پیدا کنه و رنگ موادمون روشن بشه و بافت موادمون یه مقدار شبیه به خامه فرم گرفته میشه. حتما کره باید همدمای محیط باشه و مابقی مواد هم به همین صورت. این شیرینی علاوه بر این که طعم فوق‌العاده‌ای داره و کنار یه استکان چای خیلی میچسبه، ظاهر شیک و جذابی هم داره که برای مهمونی ها و دور همی ها یه گزینه خیلی خوبیه، در این اینکه خیلی راحت هم آماده میشه. ببینید بعد از هم زدن مواد کاملا یه همچین بافتی باید پیدا کنه. همونطور که میبینید رنگش روشن شده و بافت شبیه به خام است. بعد از اون 160 گرم روغن مایه رو اضافه میکنیم و حدود 2.5 لیوان فرانسوی یا 2.5 پیمانه آرد سفید، آرد قنادی داریم به همراه 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر و 1.5 لیوان فرانسوی یا 1.5 پیمانه آرد نخودچی. بهتره که رنگ شیرینیتون اگر میخواید که روشن باشه آرد نخودتون رو رنگش رو روشن بگیرید و اگر از آرد دو آتیشه استفاده کنید خب طبیعتاً رنگ شیرینیتون یه مقدار تیره تر میشه. من توی قسمت اضافه کردن آرد اول تمام آرد نخودچی رو به همراه یه مقداری از آرد سفید رو اضافه کردم و همینطور بیکینگ پودری که داشتیم. مواد رو اول یه مقدار هم میزنم و مابقی آرد سفید رو فقط کم کم اضافه میکنم. ممکنه که میزان آبخوری آرد شما متفاوت باشه و ممکنه که به مقدار کمتر و یا حتی 1-2 قاشق اضافه تر آرد نیاز داشته باشید. پس همه آرد رو به یک باره اضافه نکنید، کم کم اضافه کنید و موادتون رو هم بزنید. خمیر شما باید در حدی باشه که یه خمیر منسجم اما فوق‌العاده لطیف، طوری که به دست نچسبه داشته باشید. ببینید بعد از اینکه مواد رو با لیسک هم زدم، بعد با دست در حد جمع شدن فقط این مواد رو ورز میدم، اما خیلی ورز ندید. سعی کنید بیشتر با سر انگشت این کار رو انجام بدید که موادتون به روغن نیفته. اگر که خمیرتون به روغن بیفته شیرینی شما سفت و خشک میشه. ببینید فقط در حد مخلوط شدن من این مواد رو با هم دیگه ورز میدم. یه مقدار خمیر شل هست، من 1-2 قاشق اضافه تر بهش آرد سفید اضافه کردم و با نوک انگشت خمیر رو جمع میکنم. ببینید خمیر باید کاملا لطیف باشه و به دست نچسبه و در عین حالی که لطیف هست یه خمیر منسجمی داشته باشید. بعد من خمیر رو حدود 10 دقیقه تا 1 ربع داخل یخچال استراحت میدم. اگر که عجله داشتید میتونید حدود 6-7 دقیقه داخل فریزر بذارید و بعد از داخل فریزر خارج کنید. بعد از اینکه خمیر استراحت کرد اون رو از داخل یخچال خارج میکنیم و از خمیر به اندازه گردوهای متوسط بر میداریم، بین 2 تا دستمون گوله میکنیم و یه مقدار روی خمیر رو صاف میکنیم و داخل سینی فری که از قبل چرب کردیم و کاغذ روغنی پهن کردیم میچینیم. سعی کنید که اندازه گوله هاتون هم اندازه باشه تا شیرینی های یک دست و یک سایزی داشته باشید. فر رو حتما از قبل با دمای 180 درجه گرم کرده باشید. فر خوب که داغ شد بعد شیرینی ها رو بذارید داخل فر به مدت 20 تا 25 دقیقه تا زمانی که زیر شیرینی هاتون یه مقدار رنگ بندازه و سطح شیرینیتون یه مقدار پف میکنه و یک مقدار خیلی کم ترکای ریز داره.
اون موقع دیگه کافیه، باید از داخل فر خارجش کنید، اجازه بدید خوب سرد بشه، بعد از کاغذ روغنی جدا کنید که شیرینیتون اگر داغ باشه به کاغذتون میچسبه. دوستان اگر که دوست داشته باشید میتونید داخل این شیرینی از پودر هل هم استفاده کنید که این دیگه بستگی به ذائقه شما داره. دوستان معمولا برای شیرینی هایی که داخلش از کره استفاده میشه بهتره که شیرینی رو قبل از اینکه میخواید بذارید داخل فر هم یه 3-4 دقیقه داخل یخچال قرار بدید تا یه مقدار شیرینیتون سرد بشه، بعد بذارید داخل فر. این کار باعث میشه که یه مقدار از باز شدن شیرینی داخل فر جلوگیری میکنه. من شیرینی رو 2-3 دقیقه داخل فریزر گذاشتم و بعد گذاشتمش داخل فر به مدت 20 تا 25 دقیقه و همونطور که میبینید یک شیرینی های فوق العاده عالی با یک بافت بی‌نظیری داریم. اگر به این دست از آموزش ها علاقه دارید پیشنهاد میکنم که دیدن این شیرینی ها رو که بدون فر و همزن آماده میشه از دست ندید. تا یک آموزش دیگه با همه شما عزیزان خداحافظی میکنم. خدا نگهدارتون.